سلام، سروش هستم. بازی توکی رو میخوام بهتون معرفی کنم. یه بازی 2 تا 4 نفره تعادلی فکری که همه باید با قطعات سنگی و یخی که در اختیار دارن یه سری سازه بسازن و فاکتور زمان هم توش هست. بازی هیجانی خیلی باحالیه. بریم که در ادامه اجزای بازی رو بهتون بگم و آموزش بازی رو براتون توضیح بدم. اجزای بازی توکی رو ببینیم با هم. یه تعداد قطعه یخی. این بازی 2 تا 4 نفره است در اصل، یعنی جعبه بازی و طراح گفته 2 تا 4 نفره، ولی عملاً برای حالت 4 نفره یکی از بازیکن‌ها باید کنار باشه و داور بازی میشه. برای 3 نفر کاملاً همه قطعه دارن و میتونن توی بازی باشن. اتفاقا حالا باز گفته 2 تا 4 نفره، حالت 1 نفره به نظرم خیلی خوبی هم داره، چون هر کسی میتونه تمرین کنه و حالا برای خودش رکورد زمانی بگیره و این بازی رو 1 نفره هم خیلی جالب میشه تجربهش کرد. قطعات یخی رو میبینید که 4 مدل مختلف قطعه هست و قطعات سنگی که 4 رنگ مختلفه. همه بازیکن‌ها به تعداد مساوی از همه یخ‌ها و قطعات سنگی دارن و یه تعداد زیادی کارت که کارت‌ها دورو هست ولی دوروش عین همه. یه تاس که 3 تا حیوان نشون داده، خرس قطبی، نهنگ و پنگوئن که این تاس 6 بچی هم همین 3 تا حیوان رو داره، با نقطه و بی نقطه که هر دو حالتش رو براتون توضیح خواهم داد. یه استند که کارتا روش قرار میگیره و جای کارت هم داخلش داره. این چیدمان بازی. پس حالا برای هر بازیکن از هر کدوم از قطعه ها یه دونه کنار میذاریم. به این صورت میشه قطعات مرتبط با یه بازیکن. به همین ترتیب این قطعات بین بازیکن‌ها تقسیم میشه. اسم بازی توکی هست و حالا اینکه اسمش از کجا اومده، طبق چیزی که روی جعبه میبینید، این قطعات سنگی توی نواحی قطبی که به این شکل حالا صخره‌های رنگی با سایزهای مختلف که روی هم قرار میگیرن رو اسمشون توکیلیت هست و طراح بازی هم اسم بازی رو از رو همون توکیلیت ها انتخاب کرده و اسم بازی رو گذاشته توکی. بریم که روند بازی رو براتون بگم. خیلی ساده است. وقتی قطعات بین بازیکن‌ها تقسیم شد، هر دور بازی این تاس انداخته میشه و وقتی تاس انداخته شده که از این کارتا از اینجا بیرون میاد و در جهت اون حیوانی که تاس نشون میده روی استند قرار میگیره. در واقع حیوان باید پایین قرار بگیره. الان خرس اومده و به این شکل خرس باید وجه پایینی کارت باشه و چیز جالبی که هست، این کارتا طوری طراحی شدن که وقتی که روی پایه قرار میگیرن از دو طرف همه بازیکن‌ها یه چیز رو میبینن. تاس که انداخته شد روی پایه قرار میگیره و حالا همه باید سریع با قطعاتشون این سازه رو بسازن. این دقیقاً به همین شکلی که میبینید عمودی باید ساخته بشه، یعنی قطعه بنفش عمودیه، قطعه خاکستری به این شکل باید روش قرار بگیره و خب میبینید که تعادل نداره و میفته. این قطعات یخی برای همین هستن که ما برای برقراری تعادل از این قطعات استفاده میکنیم. در واقع اینها انگار دیده نمیشن، قطعات نامرئی ما هستن. به هر شکلی میتونیم ازشون استفاده کنیم، زیر قطعات، روی قطعات، برای برقراری تعادل و ایستایی سازمون ازشون استفاده میکنیم. کسی که زودتر این رو بسازه خب میشینه منتظر ببینه بقیه چه کار میکنن. کسی که توی هر راند دیرتر از بقیه سازش رو بسازه، این کارت رو به عنوان جریمه به اون میدن و بازی انقدر ادامه پیدا میکنه تا یه نفر 5 تا کارت جریمه بشه و اون زمان بازی تموم میشه. کسی که کمترین جریمه رو گرفته باشه برنده بازی هست. یه نکته در مورد این تاس بگم. تاس 6 بچیه و 3 تا از این در واقع 3 تا حیوان داره، خرس و نهنگ و پنگوئن. همین 3 تا حیوان رو با نقطه هم وجود داره، یعنی الان این خرس بدون نقطه هست، بچه مقابلش خرس با نقطه هست. زمانی که تاس به صورتی قرار میگیره که وجهی که بالا هست نقطه دار هست، یعنی اینکه کل سازه هم باید روی یخ ساخته بشه. اینم نکته نقطه و بدون نقطه تاس. خب امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگه ما رو سابسکرایب کنید، برامون کامنت بذارید، نظراتتون رو بگید و لایک کنید. خیلی خوشحالمون میکنید. امیدوارم تندرست باشید. خدا نگهدار.